سلام دوستان عزیز، به کانال یونیسکیلز خوش آمدین. با نهمین جلسه آموزش پایتون از مقدماتی تا پیشرفته در خدمت شما زان هستم. در این جلسه قرار است که فرمت استرینگ و اسکیپ کاراکتر را بررسی بکنیم. خب، فرمت استرینگ در پایتون روشی برای جایگذاری مقادیر و متغیرها می باشه. این امکان می دهد که در واقع ما بتوانیم رشته متنی خود به صورت پویا و انعطاف پذیر ایجاد بکنیم. روش های مختلفی برای فرمت استرینگ وجود داره که برای جزئیات بیشتر میریم سراغ مثال. خب، ویس کد مثل همیشه باز میکنیم و اینجا میایم یک فایل ایجاد میکنیم format.py. مثال اول ما مثال سنتی هست که استفاده میکنیم. نیم مساوی میشه به علی و در یک قسمت متغیر دیگه ایجاد میکنیم به اسم h که از نوع اینتیجر هست. متغیر بعدی که ایجاد میکنیم مسیج هست، MESS مسیج هست و در یک قسمت مسیج که داریم با مقادیری که داریم میخوایم که در واقع همون پروسه الحاق کردن است که شما قبلا خواندین. البته یک مثالی هست که برای فرمت استرینگ هم شامل فرمت استرینگ هم میشه که در یک قسمت کار میکنیم hello اول کوتیشن، در یک قسمت دوباره علامت پلاس. خب، برش نیم هم میدیم، دوباره پلاس و دوباره در یک قسمت داخلی این میگیم UR. خب، و دوباره به علاوه H میکنیم. خب، اگر مستقیم یک قسمت H بگیریم یعنی که کار نمیده. ما باید چیکار بکنیم که وقتی که بخوایم الحاق استرینگ با اینتیجر یک جای بکنیم باید نوعیتش تبدیل بکنیم. همونطور که شما نوعیت تبدیل داده رو در ویدیوهای قبلی مطالعه کردیم، در اینجا هم به این صورت تبدیل میشه. کلاس str خود میگیریم و پارامتر برش h در نظر میگیریم. خب، بعد پارامتر میگیم که این مثبت باشه، دوباره داخل دبل کوتیشن میگیم years old. در واقع به این صورت شد که یک متغیر نیم ایجاد کردیم و بعدش آمدیم متغیر h ایجاد کردیم که از نوع اینتیجر هست و در اینجا هم دوباره گرفتیم اینا رو همه داخل متغیر مسیج ذخیره کردیم و دوباره هم در قسمت خروجی میگیریم از متغیر مسیج. خب، نکته مهمی که در این قسمت وجود داره یعنی ما رشته رو با اعداد صحیح چیکار کردیم؟ الحاق کردیم. و این در صورت امکان پذیر است که ما نوعیت داده را تبدیل کردیم. یعنی نوعیت داده ما انتیجر بود ولی گرفتیم به رشته تبدیل کردیم که تا اینکه مثلا بتونیم این را ترکیب و الحاق بکنیم. خب، شما در خروجی میبینید که در یک قسمت متن کاملی که در یک قسمت نوشته میشه Hello Ali, you are 25 years old. خب، همونطور که شما در این قسمت مشاهده میکنیم، فقط من باید این قسمت Hello یک فاصله در نظر بگیرم، دوباره اجرا میگیریم. همینطور که شما در این قسمت مشاهده میکنید خروجی Hello Ali, you are 25 years old. مثال بعدی که در نظر میگیریم مساوی میشه به علی و در یک قسمت h در نظر میگیریم، h میگیم 24، h مساوی به 24 محور مساوی. خب، داخل این رشته خود ما میخوایم که اینا رو داشته باشیم. مقدار متغیر خود که مثلا علی هست و 24 است، اینا رو باید داخل رشته داشته باشیم که در این قسمت نوشته میکنیم hello کرل براکت باز میکنیم و اندکسش از 0 در نظر میگیریم و در مرحله بعدی میگیم که you are. مثال ما شبیه مثال قبلیه ولی خب
ما میخوایم با استفاده از فرمت استفاده بکنیم. یو آر یو آر دوباره کلی بلاک‌های باز بسته و ایندکسی یکم. همینطور که گفتم در مثلا ایندکس ها یعنی از صفر شروع میشه در پایتون. خب ایندکس ها رو گفتیم از صفر شروع میشه و یک را در نظر گرفتیم. در یک قسمت میگیم years old. خب ما میتونیم که میتودی فرمت در یک قسمت کار بکنیم و دو روش میتونیم کار بکنیم. هر دو روش برای شما تست میکنیم. فرمت نیم و h. در یک قسمت ما از مایور خود یک پرینت میگیریم، خروجی میگیریم در واقع. خب دوستان عزیز، کاری که انجام دادیم اگر شما در جلسه قبلی متوجه باشین، ما گفتیم f یک قالب هست، قالبی برای رشته هست. در واقع این فرمت، این متد فرمت هم مثل همون هست، یعنی یک قالب است که میخوای به شکل قالب اینا رو درست بکنه و داخل مایور ذخیره بکنه و ما میتونیم ازش خروجی بگیریم که به شکل درست یک متن کاملا کامل بر ما نشان میده. خب همینطور که خروجی رو شما مشاهده میکنین، علی you are 24 years old. خب گفتیم که با دو روش میتونیم استفاده بکنیم. همین قسمت دات فرمت هم ما میتونیم که از یک قسمت کات کنیم و میتونیم که در یک قسمت استفادهش بکنیم. مایور دات فرمت در اینجا استفاده بکنیم. این شکل است، یعنی شما میتونید با دو روش استفاده بکنید، هیچ تفاوتی نداره. خب شما میبینید عین خروجی رو در اینجا هم داره. خب میخوایم یک مثال براتون کار بکنیم که quantity مساوی میشه به 3، یعنی تعداد 3 باشه. آیتم نمبر ما هم مساوی شده به 567. خب یعنی مثالی که کار میکنیم و همچنان پرایسی که در نظر میگیریم، پرایس مساوی میشه به 50.94. خب مای اوردر چه رقم باشه؟ مای اوردر در واقع در قسمت می نویسیم که I want، من میخوایم که 3 تا از کالای piece of item برای کل براکت باز میکنیم و در این قسمت متن بعدی رو میدیم for و کل براکت باز میکنیم. در این قسمت متن بعدی رو که نوشته میکنیم دلارز میشه. خب میکنیم که از این خروجی بگیریم از متغیر میلیاردر خود میلیاردر دات فرمت. داخل فرمت هم باید متغیرها رو بهش اختصاص بدیم. کوانتیتی بود که در موقعیت اول باشه و همچنین آیتم در موقعیت دوم باشه، آیتم نمبر و پرایس داشته باشه. خب دوستان عزیز، در این مثال شما مشاهده بکنید که ما مقدار، یعنی تعداد ما 3 تا هست، آیتم نمبر ما 567 هست و پرایسی که داریم 594 هست. یعنی چی؟ کل مثال به این معنی است که من با تعداد 3 تا از کالایی میخوایم که دارای آیدی 567 باشه و با قیمت 50.25 یا 50.94 دلار داشته باشه. 3 تا از کالایی میخوایم که دارای چی باشه؟ دارای این آیدی باشه و قیمتش هم به این صورت باشه که برای ما نمایش میده. این قسمت شما میبینید نتیجه که شما مشاهده میکنین گفته I want to 3 piece of items 567، یعنی گفته 3 تا از کالایی که آیدی 567 داره با قیمت 50.94 دلار من میخوایم. خب شما این نکته اساسی که در مثال اگر متوجه شده باشین به این صورت است که
ما کلی براکت هایی که برای فرمت استرینگ باز کردیم به این معنی که داخلش اندکس اختصاص ندادیم، یعنی مقداری که برای اندکس باید معرفی میکردیم برایش اختصاص ندادیم. خب وقتی که مقدار دهی نکردیم خودش از سمت چپ و سمت راست ترتیب میکنه، این مقدار صفر میشه و اینجا هم مقدار یک و در این قسمت هم مقدار دو در نظر گرفته میشه که گفتیم ایندکس ها از صفر شروع میشه و می ترتیب دیگه خودش ترتیب کرده میره از سمت چپ و راست. و اگر ما بخوایم برش مقدار بدیم که مثال قبلی رو دیگه شما در نظر داشته باشین. موضوع بعدی که کار میکنیم اسکیپ کاراکترها هست. اسکیپ کاراکترها در واقع به این صورت است که ما در داخل رشته استفاده میکنیم، اما استفاده اون بستگی به نیاز ما داره که ما چطور میتونیم و به چه صورت استفاده بکنیم. خب همینطور که شما در این قسمت در جدول مشاهده میکنین، ما اسکیپ کاراکترهای ما شامل سینگل کوتیشن، بکسلش، بکسلش ان، بکسلش آر، بکسلش تی، بکسلش بی، بکسلش اف، اوکتال ولیو و همچنان هگزادسیمال ولیو هست. از قسمت سینگل کوتیشن که ما میتونیم در داخل سینگل کوتیشن یک متن درج بکنیم و میتونیم که در خروجی آن رو ببینیم. و در قسمت بکسلش این هم که شما در این قسمت مشاهده میکنین دو تا بکسلش میگذاریم و برای ما یک تا بکسلش نشان میده، به این معنا که در واقع همون متنی که ما میخواهیم چاپ شوه بین اون یک جدا کننده برای ما ایجاد میکنه. و در قسمت بکسلش این هم در این قسمت که شما میبینین with a new line، with a new line هم در خط بعدی میبره، یعنی بکسلش این در خط بعدی از خودش به بعد کلمات که از خودش به بعد استفاده میشه در خط بعدی هدایت میکنه. و بکسلش ها هم به این معنی که خب این متنی که در این قسمت شما مشاهده میکنین این میگیره با متنی که قبل از بکسلش ها استفاده شده جایگزین میکنه. و در قسمت بکسلش تی هم به اندازه فاصله یک تب، یعنی شما که زمانی که در ورد تایپ میکنین و تب میزنین یک فاصله برای شما ایجاد میکنه، به مو اندازه در بین متنتون فاصله ایجاد میکنه. مثلا شما در یک قسمت در نظر داشته باشین در این مثال this is a sentence with a tab، بعد از sentence به اندازه یک تب برای ما فاصله ایجاد میکنه. خب بکسلش بی هم در واقع قبل از بکسلش بی هر حرفی که باشه برای ما حذفش میکنه، یعنی در اینجا هم آخرین حرفی که وجود داره است ای هست، ای را برای ما حذف میکنه. و در مرحله بعدی بکسلش اف داریم که بکسلش اف در واقع به این صورت است که این سمبل ایجاد میکنه برای ما در بین متن، این سمبل ایجاد میکنه. کارکردش به این صورت هست. خب گفتیم که این برمیگرده با توجه به نیاز ما که ما داخلی هر رشته ما چه نیاز داریم میتونیم از با توجه به نیازهای ما از اسکیپ کاراکترها استفاده بکنیم. خب اوکتال ولیو را داریم که در این قسمت برای ما نشان داده که کد A 101 هست با استفاده از اوکتال ولیو و همچنان با استفاده از هگزادسیمال ما کد 41 برای A داریم. خدمتتان عرض بکنم که اوکتال ولیو بر مبنای اشتایی کار میکنه و از 0 تا 7 می باشه. برای نمایش اعداد استفاده میشه که حرف زایدم دیگه نامعتبر شناخته میشه. و در مرحله بعدی هم ما هگزادسیمال داریم. سیستم هگزادسیمال بر مبنای 16 کار میکنه که از 0 تا 9 هست و از 1 تا F هست که در واقع برای نمایش اعداد استفاده میشه. A تا F به ترتیب معادل اعداد 10 تا 15 می باشه. نکته آخری که در این جلسه خدمت شما عرض بکنم این است که دوستانی که اگر اوکتال ولیو یا دسیمال هگزادسیمال ولیو را نمیدانه، در دیسکریپشن همین ویدیو لینک ویدیوی آموزش اوکتال ولیو و هگزادسیمال ولیو را میگذارم. شما میتونین که در صورت نیاز به این آموزش مراجعه بکنین و این جلسه هم در اینجا خاتمه میدهیم. در جلسه بعدی استرینگ متد بررسی میکنیم.